بیاین که سمنو پزون داریم. هر کی بخوره دستورشو ازت میخواد. یه پیمان گندمو بشورید و داخل آب خیس کنید و هر روز آبشو عوض کنید. بعد 2 روز داخل یه پارچه تمیز و مرطوب که داخل سبد گذاشتین منتقل کنید و روشو بپوشونید. روزی چند بار بشورید و مرطوب نگهش دارید تا بو نکنه. بعد از 2 روز که جوونه زد داخل سبد بریزید و روش دستمال مرطوب بذارید. روزی چند بار آب بکشید و بشورید تا ترش نشه. دستمال رو هم مرطوب نگه دارید. بعد 2 روز که جوونه ها قد کشید آماده است. سبزه نباید از غلاف نقره‌ای خارج بشه وگرنه سمنو تلخ میشه. جوونه ها رو از هم باز کنید و دوباره خوب بشورید. داخل میکسر بریزید و با مقداری آب جوش میکس کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. آموزشی هم که این بالا براتون گذاشتم و از دست ندید که معرکه است. داخل یه دستمال تمیز بریزید و عصاره‌شو بگیرید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. چهار پیمان آرد کامل یا سنگک رو تفت بدید. و بعد علک کردن عصاره جوانه رو بهش اضافه کنید. روی حرارت ببرید و مدام هم بزنید. ممنون از اینکه ویدیوهای ما را لایک می‌کنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. غلیظ که شد 1 ساعت سمنو رو دم کنید تا جا بیفته و رنگش تغییر کنه. اگه خواستید رنگش کاراملی تر بشه میتونید 2 قاشق شکر رو کاراملی کنید و حین پخت داخلش بریزید. سمنو بعد سرد شدن غلیظ‌تر و کشدارتر میشه. من هر سال به همین روش میپزم و همه ازش تعریف میکنن. نوش جان. دوستان عزیزم، ممنون میشم نظراتتون رو در مورد این آموزش بنویسید و یا اگه سوالی دارید داخل کامنت ها حتما بپرسید.
ما به تمام سوالات شما پاسخ میدیم. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد.